بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اما بعد، بینندگان عزیز محترم، عرض ادب و سلام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه فتاوا با شما هستم که در این برنامه به سوالات مطرح شده پاسخ داده خواهد شد و شما بینندگان عزیز و محترم میتونید که سوالات شرعی خودتون رو با ایمیل هایی که زیرنویس خواهد شد ارسال بدارید تا در برنامه های بعدی انشاءالله ما به پاسخ و به اونها بپردازیم. همکنون سوالاتی که در دست بنده قرار داره، اولین سوالش که برنامه‌مون را انشاءالله باش آغاز خواهیم کرد اینه که بیننده میفرمایند من نظر کردم که اگر خداوند متعال فرزندی به ما عطا بفرماید 2 عدد گوسفند رو سر ببرم، ایشون فرمودن که قربانی کنم و گوشتش رو بین فقرا تقسیم کنم. از طرف دیگه متوجه شدم که با تولد فرزند یک باز عقیقه هم هست که میبایستی بدهم. آیا این گوسفندان رو اگر به نیت عقیقه هم باشه و نظر این درست هست یا نه؟ لطفاً توضیح بفرمایید. بله، متوجه شدیم که به هر حال ایشون فرزند نداشتن، ظاهرا نظر کردن اگر خداوند بهشون فرزندی عطا بفرماید به هر حال گوسفند رو 2 عدد گوسفند چیکار کنن؟ توزیع کنن، سر ببرن و گوشتش توزیع کنن بین فقرا. این نظر بوده که براش واجب نبوده، اما خودش برای خودش فرض گردانده و واجب گردانده. و در ضمن یک عبادت دیگری هم هست، مشروع هست، آن عقیقه هست که با تولد فرزند روز 7 سنت یا مستحب هست که انسان باز حیوانی رو سر ببره و حالا گوشتش رو بین فقرا تقسیم کنه و همچنین هدیه بده و اینا. حالا ایشون میخوان که نظرش با این رو همراه کنن، یک فعل انجام بده با 2 نیت. آیا همچون چیزی ممکن هست یا نه؟ آیا این بجا میاد نظرش یا درست نیست؟ ظاهرا به هر حال تفصیل میخوان. ببینید، عقیقه خودش مشروع هست، مستقل هست، عبادتی است مستقل و همچنین حالا بخوایم اگر بگیم ایام قربانی هم باشه، قربانی هم خودش یک عبادتی مستقل هست، مشروع هست که حالا علی کل حال اوامر خاص خودش اومده براش. و اون چیزی که نظر هست که نبوده، خودتون برای خودتون نظر کردید و واجب گردوندید، باز یک عبادتی مستقل شده دیگه الان. حالا فکر کنید اگر شما نظر رو به جا بیارید، در اصل شما عبادتی مستقلانه به نام عقیقه انجام ندادین. حالا شما نیتشو داشتین انجام بدین، اما در اصل حیوانی رو به عنوان عقیقه تقدیم نکردین. شما اون چیزی که شما داشتین نظر بوده. ببینید، اگر شما در شریک قرار بدین، شما به وعده خودتون رو به اون چیزی که بر خودتون الزام داشتین عمل نکردین. شما بر خودتون الزام کردین که 1 گوسفند یا 2 گوسفند رو به عنوان نظر، واجب، فرض برای چیکار کنید؟ شما سر ببرید. حالا اگر شما به قصد عبادت دیگه باشه، خب معنیش اینه که شما به عبادت اون چیزی که خودتون بر خودتون واجب گردوندین عمل نکردین و به هر حال پاش نایستادین. حال اینجاست که این درست نیست. واجب پس حتما میبایستی مستقل باشه، اون چیزی که وعده دادین به اون صورت عمل بشه. واجب گردوندین بر خودتون که بین فقرا تقسیم باشه، حتما بین فقرا باید بدین، به فقرا باید بدین، بین فقرا باید تقسیم بشه. شما به عنوان هدیه به افرادی که مستحق نیستن، فقیر نیستن، نمیتونید بدین در نظر، زیرا خودتون استثناء نکردین. خودتون نمیتونید ازش بخورین زیرا که استثناء نکردین، مگر اینکه خودتون گفته باشین که نظر کردم که به هر حال حیوان سر ببرم، خودم و دوستان و جماعتان و به هر حال خویشاوندان و فقیر چه غیر فقیر با هم بخوریم. اگر به این صورت نظر باشه مانعی نداره. ببینید، نظر بر اساس نیته، انما الاعمال بالنیات، اون چیزی که خودتون نیتش داشتین به اون صورت میبایستی بدون کم و کاست باید چیکار کنید؟ بهش عمل کنید. اگر شما گفتین برای فقرا، پس حتما میبایستی به فقرا بدین و هیچ به هر حال نمیشه با عقیقه یا با اضحیه که قربانی باشه چیکار کرد؟ اون رو با هم جمع کرد با یک نیت، یعنی با 2 نیت در یک فعل.
پس این چنین چیزی امکان نداره. شما حقیقی میتونید روز هفتم برای پسر 2 گوسفند، برای دختر 1 گوسفند سر ببرید. این سنت، این مستحبه و میتونید به هر حال فقرا غیر فقرا دعوت کنید به منزل، یعنی که بین اونها تقسیم کنید، خودتون با شریک بشین بخورین، هیچ مانعی نداره و این درست هست. همچنین قربانی به این منوال هم سنت هست و مستحب هست. اما اینکه نظر بخواد شریکش بشه، نه، چنین چیزی نیست و نظر عبادتی است مستقل و به هر حال با این جمع نمیشه کرد. حالا اگر یک ولیمه عروسی باشه، خب شما به هر حال مطالبه نشدین که در عروسی حتما حالا حیوان سر ببرین، یک دعوت راه بندازین هر چی میخواد باشه، درسته؟ شما در این صورت اگر برای در عروسی و جشن‌های عروسی اینها میخواهید دعوت کنید یا ماشینی خریدین، کاری رو افتتاح کردین، منزل جدید به هر حال وارد شدید، یک عقیقه داشتید، نظری داشتین، چیزی میخواین به هر حال شریک کنید، به این امر مانعی نداره. ببینید میخواید عقیقه بچه‌ها رو بدین، در زمان عروسی بچه بزرگتون بیارم مثال، درسته؟ الان به هر حال فرزندی خداوند نصیبت کرده که هماهنگ شده با عروسی فرزند بزرگتون، خب عقیقه اون رو میخواد بدین در این ایام عروسی پسر بزرگتون، این مانعی نداره، چون اونجا یک عبادت مستقلی نیست، داخل مشروع نشده. اما قربانی مشروع همینه که حیوان سر ببرین، درسته؟ این مطالب هستین شما. بله، زیاد طولانی نکنیم، برگردیم به سوال بعدی ما. بیننده میفرمایند که اگر کسی در نماز مرتکب اشتباه بشه، بعد فراموش کنه که سجده سهو به جا بیاره، حکمش چیست؟ چیکار کنه؟ آیا نمازش درست هست یا نه؟ و فرق میکنه ببینم چه اشتباهی ازش سر زده. ببینید در نماز احتمال داره که شما خللی وارد کنید در یکی از افعال نماز که نماز بدون انجام اون درست نیست، یعنی یک رکنی را شما فراموش کنید و که حالا اگر انجام ندید درست نمیشه. فکر کنید شما رفتین سجده، رکوع کردین، به هر حال اعتدال انجام شده، رفتین سجده اول، از سجده طولانی کردین سجده، به جای اینکه بنشینین بین دو سجده مستقیما بلند شدین برای قیام، درسته؟ خب اینجا شما الان یک رکن رو ترک کردین و حتما میبایستی این به جا بیاد. حالا فرق میکنه اگر یادت بیاد قبل از که برسی به حالت قیام، هنوز نرسیدی به قیام، یادت اومد، خب حتما میبایستی برگردین و چیکار کنید؟ سجده کنید. حالا خودمون بر اساس این سال میگیم که خب ایشون برگشتن و سجده کردن، حالا نمازشون ادامه میدن، این رکعت براش درست هست، محسوب هست. و اما آخر نماز قبل از تشهد، یعنی بعد از تشهد و قبل از سلام در مذهب اینه که ایشون سجده میکنن برای به نام سجده سهو. 2 تا سجده داره، سجده میکنن همانند سجده نماز با همون دعا و اذکار، چیز اضافی هم نداره، میشه سجده سهو. چون اشتباه ازش سر زده، خطایی ازش سر زده در نماز، و به این صورت انشاءالله جبران خواهد شد. حالا چیزی کم و کاست نشده، فقط حرکات های زیادی انجام داده بوده که بلند شده برای قیام و برگشته. حال اگر فکر کنه در همین مسئله باز اگر این طولانی بشه و یادش نیاد بره نماز رو به قیام کنه و سوره فاتحه بخونه، در رکوع رکعت دوم یادش اومد، خب طبعا اون رکعت اول یادش دیگه براش محسوب نمیشه، نمیتونه حالا دیگه برگرده بره سجده و ادامه بده. نه خیر، نمازش ادامه میده، یه رکعت طبعا بیشتر میخونه و سجده سهو هم داره، درسته؟ حالا بعضی موقع افعالی هست که اصلا سجده سهو نداره. فکر کنید حالا رفع یدین نکرده مثلا، میگم خب معنی نداره، ترک یک سنت و یک مستحب کرده، سجده سهو نداره، رفع یدین نکرده. یعنی که حالا انگام بالا آمدن یا انگام پایین رفتن الله اکبر رو نگفته، سجده سهو نداره. اما شاید نماز درست باشه با نخوندن اون، مثلا تشهد در رکعت دوم اشتباهاً بلند بشه برای معذرت میخوام، اشتباهاً بلند بشه برای رکعت سوم، بگمان این که رکعت اول یا رکعت سوم باشه مثلا. حالا
در قیام متوجه شد که ایشون تشهد میبایستی بخونن، نخوندن. خب مانعی نداره، اشتباه کرده، بر نمیگرده به تشهد، اما نبودن این خللی به نماز نمیرسونه، بجز اینکه نقصی بوده که با سجده سهو جبران خواهد شد. اینم سجده سهو داره. حالا به هر حال با همه این مثالایی که زده شد، با همین صورتایی که پیش میاد برای یک انسان، اگر شما تصمیم داشتین نماز بعد از نماز سجده سهو انجام بدین، فراموش کردین. حالا دو حالت داره، یا اینکه شما سلام دادین و همون در اذکار نشسته بودین یادتون اومد، خب معنی نداره که به همون حالت برمیگردین به سجده سهو، یعنی دو سجده انجام میدین و سلامتون رو بعد سلام میدین، مثل اینکه تو نماز بودین و الان دارین که سلام میدین. حال حتی اگر اینجا صحبت هم شده باشه معنی نداره و این خودش کفایت میکنه. اما اگر طولانی شده، گذشته، فکر کنید حالا را دیگه شما از جا نماز خارج شدین و از مسجد خارج شدین و دنبال کارتون بودید، جای دیگه بودین که یادتون اومد که این اشتباه ازتون سر زده و سجده سهو نکردین، خب دیگه ساقط شده ازتون ساقط شده و مانع ایجاد نمیکنه، زیرا که شما به هر حال نمازتون رو کامل کردین، فقط سجده سهو مونده بوده که شما این رو به هر حال فراموش شده و مانع نداره، ازتون ساقط شده و هیچ مشکلی هم انشالله ایجاد نمیکنه، زیرا که شما تعمدن کاری رو انجام ندادین. بیننده ایست میفرمایند که من در یک شرکت مشغول کار هستم که غیر مسلمانان با ما هستن، زیاد هستن، عملا اونها خوش برخورد هستن و در کارشون صادق هستن و امانت دار. آیا اگر ما این اوصاف رو به هر حال براشون ذکر کنیم، برای دیگران ذکر کنیم اینها همچون اهل به هر حال صدق و امانت و اخلاق هستن، آیا این ما خلافی کردیم یا گناهی داریم؟ نه، گناه ندارین. این که شما وصف یک فرد رو به اون صورت که هست بگین. ببین شما فرق میکنه، مگر اینکه شما اعتقاد داشته باشین که حالا این بر اساس این دین و عقایدی که داره مزیت داره بر شما یا بر مسلمانانی که حالا اگر هم اونها فاسق باشن. ببین این مواصفات در اصل مطلوبه برای من و شما. شریعت برای ما چیه؟ این دستور رو داده، واتقوا الله و کونوا مع الصادقین. صدق رو ان صدق لیهدی الی الجنه. درسته؟ در احادیث، در آیات زیاد توصیه شده به ما که اهل صدق باشیم، اهل به هر حال راستگو باشیم و اینها. این مطلوبه برای ما، این دین ما به من دستور داده. امانت داره همچنین. درسته؟ و نص قرآن یا ایها الذین آمنوا در همچنین وفا به عهد و ادوا الامانة الی اهلها و اوفوا بالعقود. همه اینها چی دستوراتی هستند که خداوند برای ما مسلمانان به هر حال الزام گردونده که ما همچون اخلاقی رو چی داشته باشیم. ان الله یأمرکم ان تؤدوا الامانة الی اهلها و اذا حکمتم بین الناس ان تحکموا بالعدل ان الله نعم ما یعظکم به. خب خداوند ای مؤمنان شما میبایست امانت ها رو به امانتدار برگردونید. درسته؟ این چیزی که خداوند به شما توصیه میکنه و این پس این اصل در دین ما. ظاهرا یک میان برنامه داریم، بعد از میان برنامه مطلب رو دنبال خواهیم کرد. لا اله الا الله، لا اله الا الله. با سلام دوباره خدمت شما بینندگان عزیز محترم برمیگردیم به سوالی که مطرح شده بود درباره حالا اوصافی که یک فرد غیر مسلمان اوصاف خوب داشته باشه. اگر بخوایم اون رو تعریف کنیم بر مردم، خب ما خلاف کردیم، نه خلاف نشده. منظور از حالا ذکر به هر حال یک فرد هست با اون مواصفاتی که داره، نه بر اساس اعتقاد این که حالا این فضیلت برمیگرده به اصل دین و مذهب و عقیده اینها. نه خیر، چون چیزی نیست، بلکه این برمیگرده به اخلاقیات یک فرد که حالا این مواصفاتش این هست. همچنان که حالا فکر کنید به یک مسلمان فاسق
اگر فسق داشته باشه، اگر درست کار نباشه، امانت دار نباشه، این بی امانتی و بی عدالتی رو بر نمیگرده به دین و عقیده و مذهبش، بلکه این یک نوع اخلاقیات فردی است که متاسفانه برخلاف اون چیزی که میبایستی باشه، اون چیزی که اعتقاد میبایستی داشته باشه عمل باید بهش کنه که نکرده. پس اگر به هر حال در ذکر اوصاف فقط اون اوصاف فردی باشه که این اخلاقیات این فرد به این صورت هست، مانعی ایجاد نمیکنه و صحیح هست و گناهی هم انشالله نخواهد بود. بیننده سوال میکنه که میگه اگر کسی روزه باشه و به هر حال قطراتی رو در چشم خودش حالا استعمال کنه، این قطرات در چشم و احساس تلخی کنه در به هر حال در گلوش، اینا آیا این روزه اون باطل میکنه؟ نه، روزه اون باطل نمیکنه، زیرا که چشم مجرای اصلی نیست به بدن، به جوف و به حلق. به هر حال مسئله خلافی است و راجح بر اینه و عموم بر این هستن که در چشم باطل نمیکنه و همچنین در گوش مثل یک مسئله خلافی است، اما در بینی و حلق کسی چیزی به هر حال قطره چیزی وارد کنه به حلقش، طبعا روزه اون چیه درست نمیشه، روزه اون باطل میشه. اما نسبت به چشم علما بر این هستن که مشکل ایجاد نمیکنه. بیننده باز میپرسن که میگی که مسئله زکات هست، میفرمایند که من منزلم ایجار دادم به خانواده‌ای که حالا اگر بخوام هنگام پرداخت ایجار اونها این رو به عنوان زکات ازشون نگیرم، آیا این عمل من درست هست یا نه؟ و ایشون نگفتن آمد که ایشون چیه؟ میگن فقیر هستن و مستحق هستن. راهنمایی کنید. بله. اصل اینه که ببینید معمولا زکات وقتی که مشروع میشه، هر کسی اون چیزی که داره و اموالش زکات بهش تعلق میگیره از همون جنس پرداخت کنه. ببینید یک کشاورز میخواد زکات پرداخت کنه از اون چیزی که زراعت کرده، جو، گندم، برنج، حالا این چیزایی که داره و زراعت کرده زکاتشو میده. اون شخص دامدار بز و گوسفند و اینا داره، حتما از زکاتش از بز و گوسفند و اینها داره پرداخت میکنه. یک تاجر که تجارت داره، طبعا حالا اینجا مراعات حال فقیر شده براش، یا حتی مراعات حال خودش شده باشه که حالا جنس رو بخواد پرداخت کنه، شاید براش مشکل باشه، شاید مرغوب باشه تو بازار براش، حالا به سیوله کردن، به نقدینگی کردن راحت تر باشه. هرچند که اینجا وجهه فقیر بیشتر درش دیده میشه و اون این که فقیر اون چیزی که نیازمند هست که میتونه به هر حال از اون استفاده کنه و نیازهاش رو برطرف کنه، پوله، نه جنسی که من و شما داریم باش کار میکنیم و تجارت میکنیم. درسته؟ اینجاست که شاید بگیم حالت فقیر بهش به هر حال اعتبار داده شده و برای یک تاجر این هست که چیکار کنه؟ حتما پول بده به جای جنسی که داره تجارت میکنه. همچنین صاحب شتر، فکر کنید که ببینید در 5 تا شتر یک گوسفند هست، نه از جنس شتره. اینجا مراعات شده حال اون صاحب، اون مالکی که هست که در حالا 5 تا شتر بخواد زکات یک شتر بده، خب طبعا خیلی زیاده و بهش فشار میاد. اینجاست که مراعات حال شده و در 5 تا یک گوسفند قرار داده شده و همچنین مراعات حال فقیر شده تا اینکه محروم نشن از همون مقدار زکات. حالا بگیم که در نمیشه تا اینکه حتما برسه به 24 تا که حتما، یا 25 تا که چیکار کنه؟ یک شتر بده به عنوان مثال. خب شاید خیلی مدت تا طول بکشه تا اینکه این عدد جمع میشه برای یک فرد تا بتونه زکاتشو بده. خب فقیر طبعا بی بهره میمونه اینجا دیگه. اینجا مراعات حال فقیر شده. عموما اون چیزی که میخوام بگیم که در اون چیزی که در زکات هست، در اصل از جنس خود اون مال هست که زکات داده میشه. درسته؟ اما در پرداخت زکات از منافع، از درآمد، از اون چیزی که حالا شما نقدینگی نداره، چیزی به دست نیاوردید اما میخواید کمک کنید. به عنوان مثال شما حالا ایجار دادید منزلتون، میخواید حق ایجار رو نگیرید، براش بهش ببخشید، بگید که این به عنوان زکات ازش کم کنید. شما حالا یک فردی کرایه کش هست، ماشین داره، میخواد حالا یه فقیر خاندانی رو برسونه به یک شهری، میگه من کرایه‌شو نمیگیرم به عنوان زکات. یک معلم هست، آموزگار هست، دبیر هست، میگه خب
افرادهای بی‌بضاحتی هستن، نیاز به کلاس‌های به هر حال خصوصی دارن، من کلاس‌های خصوصی براشون میذارم، پولشون نمیگیرن به عنوان زکات. ببینید اینها درش طبعا اینها زکات گفتن درست نیست. علما بر این هستند که زکات منافع به این صورت صحیح نیست و درست نیست. چرا؟ زیرا که خداوند در قرآن وقتی که زکات رو بیان میفرمایند که انما الصدقات للفقراء، برای ملکیت هست، برای تملیک در آوردن هست که برای اونها، یعنی میبایست این رو بهشون بدید، بهشون بسپارین، به تحت تملک اونها در بیارید. درسته؟ شما در منافع، حالا وقتی که شما اجاره رو نگرفتید، چیزی برداشت نکردید که بخواید بهشون بدید. حالا راه حل اینه که شما اجاره ازشون بگیرین، درسته؟ بردارین، حالا همون لازم که باشه، خب نصفش کلش مال 2 تا به هر حال 2 ماه 3 ماه که گرفتین بهشون بدین، بگی ها این به هر حال حالا بگید زکات هست یا نگید زکات هست معنی نداره. وقتی بدونید مطمئن باشید که اینها مستحق زکات هستن، خب این راه حلشه. اما این که این ماه بهم ندین و شما به اونها چیزی نسپارین، این به هر حال درش جمهور بر این است که این درست نیست و این صحیح نیست، بلکه حتما میخواد شما بردارین، تحویل بگیرین، حالا بهشون برگردونید. این صحیح هست و این درسته. باز برمیگردیم به مسئله زکات که برادری سوالشون رو به این صورت مطرح کردن که میگه خویشاوند من مستحق زکات هستن، فقیر هستن، از خویشاوندانش هستن ظاهرا، ولی اینها یکم مصرفن، یعنی خودشون رو نمیگیرن. آیا با وجودی که من میدونم اینها مصرف هستند، اسراف میکنن، آیا بازم زکات بهشون تعلق میگیره یا نه؟ شما خودتون میفرمایید که ایشون فقیر هستن دیگه، درسته؟ حالا این به هر حال عادت بدی دارن که مرتکب، حالا این میگیم که یک وصف به هر حال که محکوم شده در شریعت، ایشون به هر حال بهش عادت کردن و همون اسراف و تبذیر هست. و که میدونید که خداوند در قرآن میفرماید و آت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذیرا. درسته؟ ان المبذرین كانوا اخوان الشیاطین. میفرماید که حق اموالتون رو برای فقرا اینها رو بدین که فقیر و مسکین هستن و زیاد به هر حال زیاده روی نکنید و اسراف نکنید و نهی میکنه از این امر. حالا ببینید در آیه من و شما مکلفیم که حق اموال، حق زکات رو پرداخت کنیم، درسته؟ این یک امر واجبی است. اونها هم در اصل مخاطب هستند که زیاده روی نکنند، در مباحات زیاده روی نکنند، در حد عرف و عادت و آن چیزی که به هر حال هر عاقلی میپسنده، هر عقل سلیمی میپسنده، در این حد اونها چیکار کنن؟ به هر حال خرج کنن و حالا خرید کنن. اما بیش از این طبعا محکوم هست. اون چیزی که در عرف، در دید عرف زشت به حساب میاد، این میشه تبذیر، این میشه به هر حال اسراف. پس لازم است که حالا بگیم که شما محرومشون کنید از زکات، نه، اینا زکات بهشون تعلق میگیره، اما سزاوار هست که اونها خودشونو بگیرن و در اصل در حد مطلوب صرف داشته باشن و به هر حال مخارج رو به این صورت صرف کنن که مطلوب باشه و در دید عموم درست باشه. اما بیش از این درست نیست و صحیح نیست. پس زکات براشون درست هست، زکات حق اون هاست، بهشون پرداخت میشه. شاید 2 اجر هم داشته باشین. اولا که شما فرمودید خویشاوند من هستند، پس اجر زکات دادنتون دارین، اجر این که کمک به خویشاوند کردین، صله رحم انجام دادین، باز هم شما این اجر و این ثواب چیه میبرین و خواهین برد. خب خوبه که حالا اگر شما به نظرتون بهشون بر نمیخوره، اونها دیگه باعث یک نوع مقاطعه و قطع صله رحم نشه، شما میتونید به اونها توصیه کنید که به هر حال زیاد اسراف نکنن، زیاده روی نکنن در این مسائل و خوب نیست و در دید دیگران هم خوب نیست، شاید مانع از خیرات بشه براتون. از این مسائل اگر شما در حد خودتون میدونید که میتونید چیکار کنید، توصیه کنید، اونها رو کمک کنید، بسیار جالب هست و بسیار خوب هست و اگر این همراه با این باشه بسیار مناسب میشه. بله. یک بیننده سوالشون رو به این صورت مطرح میکنن که میفرمایند
فردی زنش رو طلاق داده که 2 فرزند داره، یعنی پسر و دختر، و الان ایشون فوت کردن، یعنی اون پدر فوت کرده. آیا خانمش از مال او چیزی میبره یا نه؟ شما فرمودید که طلاق داده دیگه، درسته؟ حالا شما توضیح ندادید که الان ایشون زن مدتی طلاق گرفته، یعنی از عده تمام شده یا عدهش تمام نشده و این طلاقش باین هست اگر عده بوده یا باین نیست که میخوایم بدونیم. علی کل حال حالا اگر که ایشون قبل از این طلاق گرفتن، خانم طلاق گرفتن و عده گذشته تمام شده، بگیم حالا 1 سال از این امر گذشته، حالا دیگه خب طرف دیگه خانمش نیست، حالا 1 طلاق داده باشه یا 3 طلاق داده باشه، کلا ایشون دیگه از عصمت این مرد خارج شده و ایشون اجنبی هستن، هیچ حق حقوقی در مال این آقا نداره و همچنین این مرد هم هیچ حق حقوقی در مال ایشون ندارن، درسته؟ پس حالا مرد فوت کرده باشه، این زن میراثی نداره، میراث برمیگرده به بچه‌هاش و اون میراثبرانی که به هر حال موندن براش. اما اگر این طلاق داده باشه و الان در عده باشه، اینجا فرق میکنه که نوع طلاق اثر داره در ارث این مرد و حق خانم در مال این مرد. اگر طلاق داده که طلاق رجعی باشه، هنوز در حال عده باشه، طبعا این هنوز خانمش هست، زیرا که مرد هر آن میتونه به هر حال خانمش رو برگردونه به منزل خودش در زمان عده و نیاز به هیچی هم نداره. پس الان اگه این مرد فوت کنه، طبیعی است که خانم بنا به این که امورش در دست شوهرش است و این کار نمیتونه بکنه، طبعا خانمش به حساب میاد، زنش به حساب میاد و حق ارث داره، میراث ازش میبره. اما اگر این طلاق باین باشه، یعنی قبل از این طلاقش داده، حالا 2 بار، این بار طلاق آخرش بوده، طلاقش داده به هر حال و الان مرد فوت کرده و ایشون هنوز در عده هم هستن این خانم، خب طبعا این خانم چیز نمیبرن، زیرا که الان نشسته الان یا همون عده الان فقط برای براءت رحم هست و یک نوع به هر حال اون واجبی که عده‌ای که برای خانم ها واجب هست فقط. اما این که امورش در دست شوهرش باشه، حالا خانم نمیدونه اون رو میخواد برگردونه یا برنگردونه، نه، چنون چیزی نیست و مطمئن هست که این خانمش نیست و به مجرد انتهای این امر خانم میتونه ازدواج کنه و هیچ حقی هم نداره، به هر حال حقی در ارث نداره، زیرا که دیگه الان خانمش به حساب نمیاد با طلاق 3 دادنش. پس این طلاق اگر باین باشه، ایشون حقی ندارن، اموال رو بین همون بچه ها تقسیم میشه و خب للذکر مثل حظ الانثیین، یعنی پسر 2 برابر دختر اینجا میگیره، زیرا که اینها در یک سطح قرار گرفتن نسبت به مرد، هر 2 فرزند به حساب میان. به هر حال حکمت شریعت بر این هست که به هر حال مستقبلی که داره پسر برای مخارج خودش که بایستی به هر حال بپردازه برای خودش و اینا خرج کنه، این 2 برابر گفته، نه مثل دختر که حالا دیگه حتی اون کسی که خواستگارش هست براش خرج میده دیگه، درسته؟ اینجا طبیعی است که کمتر مصروفات داره. ظاهرا ما یک من برنامه داریم، بعد از من برنامه برمیگردیم مطلب رو ادامه خواهیم داد. لا اله الا الله، لا اله الا الله. با سلام دوباره خدمت شما بینندگان عزیز و محترم، برمیگردیم به سوال جدیدی که از بیننده به هر حال رسیده. میفرمایند که اگر قبرستانی جا نباشه برای دفن میت، چیکار میشه کرد؟ آیا میشه در همون قبری که هست که حالا کسی دیگه بوده در همون قبر باز دفن کرده که دیگه یا نه؟ در شریعت اسلام به هر حال مسلمانان چه در حیاتشون و چه در مماتشون احترام خاصی دارن و احترامشون میبایستی حفظ بشه و به همین منظور رسول الله صلی الله علیه و سلم در حدیث میفرماید که ان کسر عظم المؤمن میتا مثل کسره حیا، او کما قال صلی الله علیه و سلم، میفرماید که شکستن استخوان مؤمن در زمان که وفات کرده باشه همانند شکستن استخوانش در حیاتش هست، در زمانی که زنده هست، یعنی مثل اونه.
در چی؟ البته گفتن در گناه، که همچنان که انسان ظالمانه بخواد به هر حال حالا تعدی و تجاوز کنه در حق یک فرد، درسته، همچنان در زمانی که فوت کنه این حق براش محفوظه و این شخص فاعل متجاوز چیه؟ گناه براش حساب نوشته میشه و گناه براش به حساب میاد. پس شخص مؤمن به هر حال محترم هست، چه در حیاتش و چه در مماتش. پس وقتی که فوت کرده طبعا حقش هست که یک به هر حال در مقبره قبر خاص خودش داشته باشه بدون که کسی به هر حال براش مزاحمت ایجاد کنه و کسی دیگه در کنارش دفن شده باشه، مگر در حالات که حالا ضرورت ایجاب کنه، بیماری هست، وبا افتاده، مرگ و میر زیاد هست، اونایی که زنده هستن نمیرسن که قبرهای متعدد رو در یک آنی بخوان حفر کنن. و همچنین که برادرمون یا خواهرمون به هر حال سوالشون رو مطرح کرده بودن، مقبره گورستان که قدیمی هست پر شده، خب چه کار میشه کرد؟ اگر قبرستان پر شده باشه، گورستان دیگه جا نداشته باشیم، خب میتونیم بگیم که جاهای دیگر، زمینه دیگری مخصص بشه بر این امر که اگر امکان داشته باشه. اگر بگیم که حالا فکر کنید زمین نباشه، انسان یک کم در تنگنا قرار گرفته، به هر حال شهر، روستا، هر جایی که هست و زمینی وجود نداره که حالا بخوایم مخصص کنیم برای یک گورستان دیگه، خب اینجا علما اجازه دادن که اگر زمان ازش گذشته باشه و اون اموات پوسیده شده باشن، به هر حال استخوان‌ها پوسیده شده باشه، این اجازه هست که حالا حفر بشه در همون جا، چیکار بشه؟ یکی دیگه در همون جای اولی کسی دیگه دفن بشه، به شرط اینکه هیچ آثاری از استخوان نباشه. اگر استخوانی باشه هم حالا مشخص نباشه چی هست، میشه جمع کرد در یک جای دیگه، به هر حال یا در همون قبر در زاویه جمعش کرد و همونجا دفن کرد و یکی دیگر رو به جای اون خوابوند. این بنا به حالا بگیم که جا نباشه و مشکل باشه و الا این صحیح نیست. و همچنین حال اگر پوسیده نشده باشه و ما جا نداشته باشیم، حقا مشکل باشه در این امر، خب میشه در طبقات به هر حال قبر رو به صورت طبقات باز بست و این اجازه هست. و اون به چه صورت؟ این که خب عمق قبر بیشتر میشه، حالا میت اول دفن میشه، بعد اون پوشیده میشه به هر حال با همون خاک و هر چیزی که هست. معذرت میخوام. روی همون خاک دوم به هر حال قبر دیگری درست میکنن برای فرد بعدیش و همچنین برای دوم و سوم. این درست هست و این هم اجازه دادن، اما اینها برای ضرورت و الا این است که صحیح این است که هر قبری برای یه فرد باشه و اون حق داره که بگیم که قبر به مالش خودش باشه و کسی حق بهش نداشته باشه که میت دیگر رو درش یا مزاحمش بشه و در کنارش بخواد در همون قبر بخواد دفن کنن. برمیگردیم سوال دیگری که خواهری سالمون مطرح فرمودن، یک سالی برامون فرستادن که فرمودن چند سال ازدواج کردم، بچه دار نشدم، با مراجعه با پزشک و اینا معلوم شد که این نازایی برمیگرده به شوهرم و ایشون مشکل دارن که حالا که بچه دار بشه. من از اون روز دیگه چندان به هر حال در خوش نیستم، در زندگی راحت نیستم و نمیدونم چه کار کنم. و حالا میگه که ظاهرا شوهرم هم متوجه این امر شده که من یکم حالا دلگیر هستم یا اینکه ناراحت هستم. خب میتونم چه کار کنم؟ اگر طلب طلاق کنم آیا جایز هست یا نه؟ لطفاً راهنمایی کنی، ممنون میشم. ببینید، ان مع العسر یسرا، با هر سختی، در پی هر سختی طبعا خوشی های خواهد بود. طبیعی است که و در صبر خیراتی وجود داره که طبعا در بی صبری وجود نداره. امروز علم پیشرفت کرده و به حدی رسیده که الحمدلله
خیلی از مشکلات بالاخره انسان ها رو چیه حل و فصل کرده، من جمله همین مشکل نازایی. خب دیگه با به هر حال زیر نظر پزشک با نگهداری به هر حال اون اسپرم ها در بیرون از رحم زیر نظر پزشک بودن، با همون اسباب دستگاهی که دارن به هر حال این مراحل رو میتونن، مراحل که حالا شاید موانع باشه به نظر خودشون، این مراحل رو طی کنن با موفقیت. بعد به هر حال میدونید که حالا این وجود داره و این مشکل رو میتونن به هر حال از بین ببرن. حال اگر که به این صورت باشه جایز هست و صحیح هست، معنی نداره تا زمانی که شخص اجنبی دخیل نباشه درش. درسته؟ یعنی از همون به هر حال ماده حیوانی به هر حال یا اسپرم مرد باشه و در حالا انابیب بعد در رحم خود مادر باشه، رحم دیگه نباشه. از این مسائل کار به هر حال بیش نداریم، قبلا هم در این امر صحبت شده. این جایز است. اما اگر فرد ثالثی باشه، حالا از شوهر نباشه، از کسی دیگه باشه، در رحم زن دیگه میخواد قرار بده، این طبعا محکوم هست. حالا امیدوارم که مشکل شما از این طریق اولا حل بشه اگر ممکن باشه و یعنی که انشاءالله فتوحاتی حاصل بشه و این امر باز براتون میسور بشه. و اما اگر این نباشه، ببینید یکی از اهداف و مقاصدی که در ازدواج وجود داره همون نسل هست و وجود فرزند، که طبعا هم والدین و هم خویشاوندان به این امر چشم دوخته اند و منتظر این امر هستند که به هر حال پدر و مادرتون خب به هر حال حفید و نتایجشون رو ببینن، شما همچنین فرزندانتون رو ببینید و این مقاصد ازدواج هست اصلا. درسته؟ و از خوشهای ازدواج همینه و دستور پیامبر همین است که تزوجوا الودود الولود. خب کسانی رو به هر حال اختیار کنید برای همسرتون که هم دوست داشتنی باشن و هم چی فرزند بیارن براتون و این مطلوب هست. حالا اگر که مشکلی باشه که امکان نداشته باشه برای فرزند، خب این عیب به نظر میاد و این یک مشکل هست، یک مانع هست. درسته؟ مانع از تمتع حیات به حساب میاد. اینجاست که حالا طرف مقابل خب وقتی که محروم میشی از این خیر، حق داره که حالا تصمیم بر انصراف بگیره، یعنی گناهی نداره، قصد این هست. حالا میتونه به هر حال طلب مفارقت کنه، آیا حق حقوقی داره یا نه. این برمیگرده به این امر که آیا ببینید اون زمانی که شما رضایت دادین یا شما اقدام کردین به این کار، به کار ازدواج قصدم هست، آیا شما از این امر مطلع بودید یا نه؟ اگر مطلع بودین دیگه الان دیگه شما حق ندارین، زیرا که اون زمان شما پذیرفتین که به این حالت زندگی کنید. درسته؟ اگر خبر داشته باشین، اگر خبر ایشون میدونستن از این امر، طبعا الان دیگه این حق فسخ رو نداره، حق به هر حال طلاق رو نداره یا حق حقوقی نداره، مگر اینکه به هر حال طلب خلع کنه و از طریق خلع بخواد رضایت شوهر رو به دست بیاره که بره جدا بشه. درست؟ یعنی فضل کنه، ببخشه چیزی در مقابل این طلبی که براش به هر حال حالا موافقت بشه. اما اگر نمیدونستن، این از طرف مقابلش خبر نداشته، حالا این گناهی نداره و حق حقوقش هم چیه؟ محفوظ هست و مانعی نداره. به هر حال اگر صبر کنه، امیدوارم که خداوند یک فرجی حاصل کنه و انشاءالله که هر چیز رو واقعا همینطور شده، مشاهده شده که خیلی افرادها در این حد بودن، اما به هر حال با همون صبر و دعا و اینها بالاخره این حل و فصل شده، یعنی که خداوند سببی کرده که به هر حال علم پیشرفت کنه و مشکل این افراد چیه؟ برطرف بشه. یه سوالی است که درباره نماز هست. میفرمایند دوستی میفرماید که السلام علیکم، اگر کسی در سلام دادن از نماز میگه که السلام علیکم و رحمت الله و برکاته، یعنی یک کلمه برکات رو اضافه کنه، آیا این درست هست و جایز است در شریعت یا نه؟ ببینید اون چیزی که وارد شده و اون چیزی که صحیح هست یا بگیم علما برش اتفاق دارن و خلافی درش ندارن، همون کلمه السلام علیکم و رحمت الله است.
تا همینجا السلام علیکم و رحمت الله این درش اتفاق وجود داره. اما کلمه برکاتو که شاید الفاظ احادیث هم اومده اما در صحت و سقمش به هر حال بین محدثین خلاف هست. خب بعضی پذیرفتن بعضی نه، بعضی قیل و قال درش هست، اما خیر در چی؟ در اتفاق امر فقهاست که تا اینجا اتفاق دارن. خب دیگه ما همون عملی میکنیم. اما اون چیزی که درش خلاف هست به خاطر همون یعنی احترام به اونهایی که نه گفتن چیه ما این رو انجام ندیم، این افضله، این بهتره اینه که بگیم نه، خب دیگه لازم نیست که انسان زیاد لجاجت کنه و بخواد به هر حال بگه که نه من میخوام را اضافی کنم. خب اون چیزی که وارد شده، اون چیزی که ثابت شده، اون چیزی که هست همینه که به هر حال علما برش گفتن و جمهور یا بگیم اتفاق علما بر اینه که تا اینجا 100% هست، اما ما بقیش درش خلاف هست. پس بهتره که ما اکتفا کنیم به اون چیزی که اتفاق دارن ازش. درسته؟ بگیم السلام علیکم و رحمت الله. درسته؟ و السلام علیکم و رحمت الله. پس دیگه زیاد به اون چیز نکنیم. برادری سوال کردن که در حج بدل از کسی که مسلمانی که حالا فراموشی بهش دست داده، آیا این درست هست که ما حج بدل براش انجام بدیم یا نه؟ میگه پدرمون عمر به این عمر داره، به هر حال بین 70 تا 80 عمر داره و الان فاقد ذاکره هست تا اندازه البته نوشتن. حالا میخوایم حج بدل براش انجام بدیم، آیا این جایز هست یا جایز نیست؟ ببینید عموما اصل بر اینه که اگر کسی بهش امید هست که یه روز بهبود پیدا کنه و بتونه خودش این عبادت و اون افعال و اون تکالیف رو انجام بده، خب به هیچ عنوان درست نیست کسی دیگه به جاش انجام بده. درسته؟ اون کسی که حالت دیوونگی داره و یا فاقد ذاکره هست، خب امید هست که فکر کنید که امید هست که این بهبودی پیدا کنه و حالش به جا بیاد و خودش بتونه این کار رو انجام بده. خب در این صورت علما بر این هستن که حج بدل به جای این افراد درست نیست و صحیح نیست. اما اگر کسی که به هر حال پیرمردی که فکر کنید به 90 رسیده، 80 90 رسیده، حالا دیگه فاقد ذاکره هست، اطباء بر این هستن، پزشکان بر این هستن که بازگشتی نداره براش، دیگه مایوس هستن ازش باز بهتر شدنش، حالا این درسته. پس هر بیماری که مزمن باشه و قابل برگشت نباشه براش، حالا میگیم این حج بدل براش درست هست. و اما کسی که چنون چیزی نباشه، یعنی امید بهبودی باشه براش، این حج بدل براش درست نیست و حتما میبایستی زمان تا خودش حج کنه. ظاهرا ما وقتمون به پایان رسیده و همه شما رو به خداوند بزرگ میسپارم. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.